واکنش دنیا جهان بخت به آهنگ پوتک و تیکه‌ای که پوتک به دنیا و مهراد جان تو موزیک یکی از این خواننده رپ دیسش کردن. موزیک پوتک نکته چی میگه؟ نمیدونم شاخ ولی گفته که نه بگو مثلا چی میگه گردن نمیگیرم مثل مهراد جان. در گذشته مادر سوگند که باعث شده حسابی سوگند به هم بریزه. سلام به یکی دیگه از ویدیوهای کانال پارس فکت، خوش اومدید. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. خب قبل از هر چیز بریم سراغ سوگند که متاسفانه با خبر شدیم مادرش از دنیا رفته و سوگند با استوری های ناراحت کننده این خبر بد رو به مخاطباش داد که امیدواریم حال سوگند هر چه زودتر خوب شه. و اما بریم سراغ صحبت‌های جنجالی دنیا جهان بخت در مورد پوریا پوتک و آهنگش و ماجرای مهراد جم. همونطور که میدونید پوتک توی موزیک جدیدش به دنیا و مهراد جم تیک انداخته و اما بعد از این جریان دنیا توی یه لایو با امین فردین به این موضوع واکنش نشون داد و اول گفت که پوتک رو شاخ نکنید و بعدم گویا بعدش نیومد. تو موزیک یکی از این خواننده رپ دیسش کردن. موزیک پوتک میخوای بذارم نکتم چی میگه؟ نمیدونم شاخ ولی گفته که نه بگو مثلا چی میگه گردن نمیگیرم مثل مهراد جم. آره تو موزیک پوتک ورس پوتک بود. نمیدونم تو جنگ چجوری ورسو خونده ولی خب حواسش بوده. اما چیزی که من شنیدم چی بگم الان والا امیدوارم که حالا اتفاق خوب برش بسید ولی تو شنیدم که حالا بهش مجوز نمیدن در کنسرت. اگه بهش مجوز بدن چی کار میکنی؟ خوشحال میشه دیگه. چیکار میکنم؟ باستان فرق نمیکنه. دیگه میدونی اون الان تو زندگی من یه مقدار سوخته به حساب میاد واقعا. مثلا برگرده بگه پشیمونم. اگه میشه بابای بچه هتیم اگه میشه بگی که نوه یکی میگه صدا قطع میشه چرا؟ یه مشکل از اینترنتشونه. آره بابا خرده علیکی میگم نه گفتم شاید گوشی رو مثلا گوشی رو اینجا آینه سیرش بر میاده یا ولی من صدا تو اوکی میشتم پس من باید صدا تو من نباید متوجه. خب عزیزم سلیت مامانه اترام اسپانسر کوچی شده کلاشو گذاشتی ما خودمون اسپانسر میشیم کرد. خب نوشته برای چی مجوز نشدن؟ خیلی ساده است دیگه. ایرانه دیگه. خیلی چیز پیچیده ای نیست. خب سوال بعدی. خب دیگه اگه اطلاعات جدیدی نداری بیشتر از این کسی رو معروف نکن. چقدر من معروف کنم اینا رو؟ ولشون کن یکی خب دیگر رو. معروفش کردیم. معروف. آره. چقدر کم بدون معروف شد. والا بچه هم سرعت فکرشون بالا یا آقا یه سوال من از شما میپرسم واقعا جواب بده بدون هیچ سانسوری. دوست دارم ازت بپرسم. آره واقعا میخوام ببینم خیلی صادقانه جواب بده. فکر میکنم حالا یه مقدار جنجال ایجاد کنم ولی من عموما سوالم اینجوریه. فیک ترین خواننده ایران کیه؟ فالووری توهی سلطان فیک چرا چطور؟ من نمیم کیه چیه چیه ده هم آه از هم از این سواله خب به نظر مثلا از 10 میلیون فالووری که داره چقدرش فیکه؟
تو برای دست تو کاره. میدونم چقدرش، ولی ببین مثلا بچه ها حداقلش درست نمیدونم. آخ خب دیگه حالا آره مثلا یه بار ویدیو گذاشته بودیم به سرمون، مثلا توی فکر کنم دو تا ویدیو مونده نسبت به ویدیو آخرش، توی 5 دقیقه 3 میلیون ویدیو ویو خورده بود، یعنی پیت بول هم تو 5 دقیقه 3 میلیون نمیخوره که ایشون خود. خب جذاب ترین خواننده ایرانی، جذاب ترین خواننده ایرانی به نظر که خواننده ایه قیافه مثلا هم ببینی مثلا اگه جذاب بودن هم با اینا که یعنی جذابشون می بود که باش ازدواج کردی بچه دار شدی دیگه دیگه اون جذاب. نه مثلا کی؟ نه جذاب از دید تو مثلا جذاب یا چند تا بگو؟ جدید بگم یا مثلا قدیمی؟ وای همه نوشتن امیر مقاره. وای ببین که برای همه انسان ها طبیعه دختران و وای که تو گفتی یعنی از 100 تا فوش بدتر بود وای. خب مثلا سهراب پاکساد، مثلا سهراب پاکساد خیلی شد برای اصلا سبکی من برادرم امیر تسلو. خودم خواستیه خیلی هنرمنده. خب دیگه یو بگم بهت که خواهده این مرابی بگم داخل ایران بگم ببین مثلا یک گروه سنی از دخترها هست دوست دارن قیافه های مثلا مثل امیر مقاره و سهراب پاکزاد و دیگه کی داریم از اینجور مثلا رون زون کنه بوم بوم کنه قلبم زانکو نه اوکی فقط یه اون صدا تو یکم بالا تقیبری فکر کنم که حال صدا خوب باشه. چقدر هم خوب شد ها باش سایده به ایرپاد بذار کنه بیاد یکم براتون افشاگری کنم و اینا. الان ایرپاد اوکی شد؟ الان خوب شد بچه ها صدا بله تشکر میکنم از مختره ایرپاد با خاطر ایرپاد ایرپاد. خب پس از مردایی که آن داشتم اینو میگفتم اولا داشت که به نظر من جدیدن توی این سن به نتیجه خیلی مهم رسیدم این که صدا افغانم آقایونی که به نظرم قیافه دیگه مهم نیست، اینکه طرف چه شخصیت و کاراکتر و چه اخلاقی داره واقعا دیدی علکی قیافه هم مهمه ولی نه دیگه خیلی. برای تو مثلا الان توی خواننده ها چی مهمه الان مثلا بخوای برای یه خواننده تو خواننده ها دیگه بازیگر چی؟ بازیگر که اصلا مثلا اگه گلزار بهت پیشنهاد بده چی؟ جزا نه گلزار که من کلا نبودم پیشنهاد بده اصلا. حالا در کل نظر شما در مورد واکنش دنیا جهانبخت به موزیک پوتک چیه؟ حتما نظرتون رو تو قسمت کامنت برام بنویسید و اگه امکانش هست کامنت انگلیسی هم بذارید. خلاصه اینم از ویدیوی امشب. اگه از ویدیو خوشتون اومد لایک و بکوبید و سابسکرایب، یادتون نره و نظر خودتون رو توی کامنت ها بنویسید که همه رو میخونم و تا جایی که بشه جواب میدم. پس تا ویدیوی بعدی بدرود.